این هم یک بیشتی روی زمین. این هم مهنتی دیخان کار که کردی من خیلی حوصله‌ام با دست میاد. ریسک روزی مردم تاجیکستان خانه آبادی هر یک عائله‌ای که زحمت میکشد. ولی چند ریسپوبلیکا را انگور قطعا میوه قطعا تامین میکرد آبروی دولت تاجیک‌ها. از کجا؟ از تاجیکستان. این باعث افتخار. با سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که میدان عمومی تاکزار در شهر ترسونزاده 5300 گکتار بوده. تاکپروران از آن سال 2024 زیاده از 32000 تانه انگور به خارج کشور صادر نمودند. با نظرداشت حاصل فراوان امسال تاکپروران مقصد دارند که حجم صادرات انگور را به خارج کشور به 40000 تانه رسانند. خواجگی ما 2008 سال با تشبس و دستگیری های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تشکیل یافت. باغ ما از 500 گکتار عبارت است. در باغ ما زیاده از 10 نمود انگور پرورش شده ایستاده است. امسال حاصل خیلی خوب. حاضر اساسا باغ ما ده انگور حسینی سیاه، غلبه، شاهانه، انگور نوع پرزیدنتی و دیگر نوع پرورش شده ایستاده است. سالهای آخر ما یک چیز به حرکت کرده باغ وسیع کرده ایستادیم. انگورای از خارج آورده به اصول پیوند خط باغ را وسیع کرده ایستادیم. اساسا انگورای ما روسیه، قزاقستان، از امسال قرغیزستان و پاکستان صادرات شده ایستاده است. ضمن بازدید از میدان جواری مکه دون به راهبر دولت محترم امامعلی رحمان از جمله اطلاع دادند که امسال بعد از جمع‌آوری حاصل زراعت گوناگون از کشتی اساسی در شهر ترسونزاده در میدان زیاده از 780 گکتار این زراعت کشت شده است. نشونمای جواری مکه دون خوب بوده. کشاورزان از آن حاصل فراوان امیدوارند. در فراورد بازدید از شهر ترسونزاده سرور دولت محترم امامعلی رحمان به خواجگی دهقانی حاجی نعمت که اساساً به تاک پروری و نهال پروری مشغول است تشریف آوردند. ذکر گردید که خواجگی دارای 105 گکتار تاکزار بوده. در آن 6 نمود انگور پرورش می‌یابد. تاک پروران خواجگی باوری دارند که امسال زیاده از 5000 تانه انگور خوش صفت به دست می‌آورند. بعد دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان برای دهقانان به اساساً دستگیری محترم پیشوای ملت بسیار در سمت حاجگی دهقانی، سمت هم انگور پروریده دستگیری راهبری دولت به حد زیاد است. تمام دولت‌ها کشاده فقط کار کردن در کار، محصولات هوشرو نقص تیار کردن در کار، خریدار خودش میبیاد. چونکی محترم پیشوای ملت تمام جاده انگور تاجیکستان، انگور شهر ترسونزاده را بسیار معرفی کرده گیان و همین حساب همه میشناسند، تمام دولت میشناسند که اینجا انگور بسیار انگور نقص هست. ما فقط ما خوش صفت و همون انگور نقص تیار کنیم، خریدار خودشان میبیاد. خواجگی برای نگهداری 1200 تانه انگور سردخانه نیز دارد که برای ذخیره انگور و دیگر میوه و سبزیجات و پیشنهاد به بازار در 4 فصل سال پیش بینی شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان در این خواجگی همچنین شاهد آغاز موسم خشکسازی انگور برای استحصال مویز شدند. طور اطلاع داده شد تاکپروران شهر ترسونزاده طی سالهای اخیر این تجربه برای خودشان نو را خوب از خود نمودند. از جمله سال گذشته آنها 1500 تانه مویز به خارج کشور صادر کردند. همچنین اطلاع داده شد که از 4.5 کیلوگرم انگور 1 کیلوگرم مویز به دست می آید و فایده آن نسبت به فروش انگور تر و تازه قریب 1 برابر زیاد است. در مجموع از اطلاع رسمی برمی آید که کشاورزان شهر ترسونزاده در افزایش استحصال محصولات این ساحه تطبیق عملی برنامه رشد ساحه باغ و تاکپروری و سیتروس پروری در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025-2029 و تامین امنیت غذایی کشور سهم نمایان دارند. آنها از جمله برای تامین فراوانی و ثبات بازار استعمالی در 4 فصل سال در میدان 77 گکتار گرمخانه‌های سبزیجات پروری و برای نگهداری 28000 تانه میوه و سبزیجات تر و تازه سردخانه‌ها
بنیاد نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت با راهبریت و کشاورزان شهر برای باز هم زیاد نمودن نشاندادهای استحصالی، پیشنهاد و پهن نمودن تجربه‌های پیشقدم دهقانان ترسونزاده در دیگر شهر و ناحیه‌های کشور، افزون نمودن قدرت صادراتی تاجیکستان، فراوان ذخیره نمودن آذوقه‌واری برای زمستان، پیش از همه برای احتیاجات پایتخت شهر دوشنبه با آنها دستور و هدایت‌ها دادند. تأکید گردید که با مقامات مسئول شهر دوشنبه برای تأمین فراوانی و ثبات در بازار استعمالی و ذخیره آذوقه‌واری برای همه فصل‌های سال همکاری با ثمر به راه مانده شود. 16 آگوست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با مقصد شناسایی با فعالیت کشاورزان، استفاده مقصدناک زمین‌های کارم، جمع‌آوری بی‌تلف حاصل، تأمین طلبات بازارهای پایتخت کشور با مواد غذایی خوشصفت وطنی و تقویت اقتدار صادراتی به شهر ترسونزاده تشریف آوردند. نخست سرور دولت از زمین‌های شالی که بعد از جمع‌آوری حاصل گندم در کشت تکراری پرورش می‌یابد دیدن نمودند. اطلاع داده شد که امسال در شهر ترسونزاده در میدان 5200 گکتار شالی کشت کردند که از این 4000 گکتارش کشت تکراری می باشد. طور عیان گردید نشونمای شالی خوب بوده، حاصلناکی انتظاری از هر گکتار آن 65 سنتنری می باشد. در مجموع کشاورزان شهر مقصد دارند که امسال زیاده از 40000 تانه حاصل خوشصفت شالی جمع‌آوری کردند. در برابر تأمین طلبات داخلی همزمان صادرات آن را به خارج کشور نیز به راه مانند. در ادامه بازدید پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با فعالیت خواجگی، دهقانی، انگور سامان شناس گردیدند. اطلاع داده شد که خواجگی مذکور دارای 500 گکتار تاگزار بوده. در آن وابسته به شرایط سازگار اقلیم نوع‌های گوناگون انگور که بیشتر برای صادرات و استحصال مویز نگرانده شده است پرورش یافته، همه ساله از آن حاصل فراوان و خوشصفت جمع‌آوری کرده می شود. امسال حاصل انگور در تاگزار خواجگی فراوان بوده. اهل زحمت آن مقصد دارند که زیاده از 20000 تانه حاصل اعلی صفت انگور جمع‌آوری کرده. در برابر تأمین فراوانی در بازار داخلی همزمان 10000 تانه آن را به خارج کشور صادر نمایند.